سلام، خوش اومدید به این قسمت. ما تو این قسمت در مورد این صحبت میکنیم که کیف پول‌های رمز ارز یا دیجیتالی چی هستن، چرا به وجود اومدن، چرا ما بهشون نیاز داریم و برای نگهداری رمز ارز چند مدل کیف پول وجود داره. من رضا هستم، به اکوفایننس خوش اومدید. کیف پول دیجیتالی یا کیف پول رمز ارز اولین بار برای نگهداری و جابجایی بیت کوین در شبکه بلاکچین به وجود اومد. برای اینکه هر شخص بتونه بیت کوین های خودش رو نگهداری کنه یا جابجا بکنه، نیاز داشت که یه کیف پول ایجاد بکنه. اما ما چند مدل کیف پول داریم. اولین کیف پول ها به صورت نرم افزاری بودن. کیف پول های نرم افزاری یه سری اپلیکیشن و نرم افزارهایی هستن که روی کامپیوتر یا گوشی شما نصب میشن. دومین مدل کیف پول های سخت افزاری هستن که از طریق اون شما میتونید تمام تراکنشاتون رو تایید بکنید. و کیف پول های کاغذی که روی اون یک شماره به صورت پابلیک و یک شماره به صورت پرایوت ذخیره میشه و دسترسی شما رو به دارایی هاتون امکان پذیر میکنه. اما بیایید ببینیم که هر کدوم از این کیف پول ها چه مزایا و چه معایبی دارن. اولین مزایای کیف پول نرم افزاری اینه که شما به راحتی میتونید دسترسی داشته باشید و جابجایی انجام بدید. اما خطر اون این هستش که یک سری هکر با نصب یه سری نرم افزارهای مخرب روی گوشی شما یا روی کامپیوتر شما میتونن دسترسی پیدا کنن و دارایی های شما رو جابجا بکنن. اینجاست که کیف پول سخت افزاری به کمک شما میاد. شما فرض کنید که 10 تا بیت کوین دارید و میخواید 5/10 اون رو انتقال بدید. اینجا برای انتقال حتما نیاز هستش که کیف پول سخت افزاری شما به اون دیوایس، یعنی کامپیوتر یا گوشی شما وصل بشه و داخل کیف پول سخت افزاریتون اون رو تایید بکنید. اما ما فقط میتونیم بیت کوین های خودمون رو ذخیره بکنیم؟ نه، شما در کیف پولتون میتونید انواع و اقسام رمز ارزها رو نگهداری بکنید. مرسی که با من بودید. در قسمت بعدی ساخت یکی از این کیف پول ها رو بهتون آموزش میدم.